بله منم ندیدم، اما اونا چه مقامی دارن نمیدونیم. به نتیجه هرچی که فرمودن بلدیم، هرچی که نفرمودن و نرسیده به ما چه میدونیم. یک کسی یه وقت من نقل کردم از مرحوم والد ماها، سوال کرد حضرت علی اکبر مقامشون بالاتر یا حضرت ابوالفضل علیه السلام؟ ایشون فرمودن انشاءالله بهشت که رفتیم و مقاماشون رو دیدیم، اگه قابل بودیم که تشخیص بدیم اون وقت میفهمیم. ما چه میدونیم؟ چیزی که خودتون نفرمودن نمیدونیم. این مقام به هر حال مقام اختصاصیه. مقام اختصاصی و حضرت زینب بله، اما آیا این مقام را حضرت علی اکبر هم داشتن، حضرت ابوالفضل هم داشتن؟ نمیدونیم، چون ادات حصر که درش نبوده. نفرمودن تنها تو، فرمودن انتی و حمدالله.